با هنرمندای افغانستان و تمامی میوزیشن ها هم ارتباط بسیار نزدیک دارم. سایر هنرمندا همچنان دوستای بسیار نزدیک ما بودن با داخل افغانستان و متاسفانه در یک حالت بسیار بد و بسیار دشوار به سر میبرن. نه تنهایی که از جانشان در خطر است، از جان خود میترسند که مبادا طالبا گیرشان کنه و لتوکوبشان کنه و یا بکششان، بلکه همچنان یک مواجه هستن با یک سیچویشن بسیار بد که فقیری است. مثلا امروز اونا از کار خود ماندن، موسیقی را طالبا بند کرد از افغانستان و درآمد از موسیقی دیگر ندارن و فامیلاشان در یک حالت بسیار دشوار فقیری و ناچاری به سر میبره. تا نان خوردن طفلاشان امروز نداره که نان درست بخوره. طالبان نه تنها موسیقی را بلکه تمام پدیده هایی که به مردم ها شادی و امید و قدرت میده دشمنی و کدورت دارن و با موسیقی بیشتر، چون موسیقی میتونه که به مردم به یک نوع مردم دل زنده نگاه کنه، بر مردم شادی و امید ببخشه و سرزنده باشن و نیرو داشته باشن و ایستادگی کنن. طبعا طالب این موضوع را هضم کرده نمیتونه و میخواد با مردم سر و کار داشته باشه که مردم ضعیف باشن، نتونن ایستادگی کنن، نتونن در مقابل جهل و نادانی صدا بلند بکنن. حالا این که طالبا تغییر میکنن و یا خیر، این فقط زمان میتونه بر ما بگه. ولی اگر مرا شخصا خود ما بگوین که قلب ما چی میگم، من هیچ وقت قبول نمیکنم که طالب تغییر بکنه و طالب موسیقی را قبول بکنه. این که ریشه موسیقی چقدر یعنی قوی شده، آیا میتونیم موسیقی را دوباره نجات بدیم؟ ما 100% میتونم بگویم که میتونیم، اگر به شرط اینکه هنرمندا متحدانه و با اتفاق همدیگر به خاطر موسیقی استادگی بکنن، صدای خود را بلند بکنن و نگذارن که موسیقی زیر تاثیر جهل و تاریکی و زیر قدرت طالبا خاموش شود.